که بهشون کردیم و این سگ و نابوره نمیداره پناهگاه اینجوری همینجوری مشتن اینجا چه مشکل داره خود محمد برای رساق مامورو بده تصادف کرد تصادفیه آره بس که تصادف این آقایون آوردنش من آمدم اینو در بیار خوش در میذاری خب بگو ما آوردیمش آره از همون سعی که تصادف کرده بود با کمال بردمش بیمارستان ققنوس. هم دکتر توضیح میدی؟ لگنش شکسته و حالا الان داره میره سونو بشه. میبینی همین سرش و جای دیگه هم زخم داره، پاهاش زخم، سرش اینا همه جا زخم داره. دست رو عکس بگیریم چی میشه. دست شما